بله. آره. آقا اجازه هست اینجا بشینم؟ خواهش می‌کنم. علی تو به من گفتی بیا خواهرم رو بگی مهربونه خونه داره این وحشیه روزی 3 بعد علی منو میزن تمام بدنم سیاه کبود شده علی به دادم برس چی؟ این دوست داشتن وحشی 60 پامو گاز گرفته 2 هفته سکونت کرده نمیتونم تکون بخورم 2-3 روز رفتی کلاس زبان میگه آیم گو تو برج پیزا توی تورنتو میگم بابا برج پیزا تو تورنتو نیست تو ایتالیاست با 120 کیلو وزن نشسته رو سینم مشت و لگد تو صورتم تو خونه شلوار کردی میپوشه تیپ مردونه میزنه من به قرآن خیال میکنم میخواد بهم تجاوز کنه بعد با هم قهر میکنه انتر خانم دامن کوتاه میپوشه چند روز پیش گیر داده میگه لوازم آرایشمو تو خوردی منو برداشت گذاشت تو تخت خواب منم قدم کوتاه علی نمیتونم بیام پایین اما بالا افتادم کمرم له شد زنگ زدیم اورژانس اومد یه ذره آتل بس فرداش بهش میگم برو داروخونه من دارم از درد میمیرم یه دارو مسکن چیزی نرفت لج کرد زنگ زدم اسنپ یه بسته شیاف برام گرفته آقا شیافه رو زدم 3 ساعت تموم تو حیاط میدویدم کثافت بعدش تو شیافه فلفل ریخته علی علی تو رو خدا به دادم بره وای علی وای علی کثافت بیشو آقا تو میخندی آقا زنم میزنه منو به سرپرستی خودتون قبول میکنید ببخشید. نه.